اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدة من لسانی یفقهوا قولی. با نام و یاد خدا و صلوات بر محمد و آل محمد. و همچنین عرض سلام و ادب و احترام خدمت دوستانی که هم تشریف آوردن و هم دوستانی که صدای ما رو میشنون. امروز 23 بهمن 1399 اولین جلسه تدریس جزامون رو شروع میکنیم. خب در ابتدا لازمه که من یه توضیحاتی خدمت شما راجع به کلاس عرض کنم. خب چند تا سوال، حالا ما از یک هفته پیش که در واقع گفتیم که کلاس میذاریم، چند تا سوال برای دوستان پیش اومده بود که حالا از ما پرسیدن، اینها رو اول جواب بدیم. اول این بود که نحوه تدریس به چه سبکه. خب بالاخره میدونید که چند نوع تدریس هست. تدریس مثلا نکته‌گویی هست که فقط مثلا نکته گفته میشه و تست زده میشه، یا تدریسایی هست که کاملتر هست، یعنی مثلا جزئیات و کلیات داخلش بیان میشه. خب تدریس ما نوع تدریس کامل هست، یعنی تدریس مختصر و اینها نیست. تدریس کامل در حد متعارف آزمونی دیگه، چون تدریس ما تدریس آزمونیه. سعی میکنیم همه نکات رو خدمتتون عرض کنیم و اون موادی که جزء سرفصل‌های آموزشی دروس هستن رو در کلاس بیان کنیم. ولی خب میدونید یه سری مواد دیگه هیچ نیازی به تدریس نداره. مثلا برخی از مواد مربوط به دیات، برخی از مواد مربوط به تحصیلات زیاد تدریسی حتی توی دانشگاه‌ها هم نمیشه. اونها رو دیگه نهایتاً در حد یه جلسه رفع اشکال برگزاریم، ولی بقیه مباحث رو به طور کامل تدریس ما و تست هم میزنیم سر کلاس. یعنی هر وقت فصل تموم شه ما چندین تست رو با هم کار میکنیم تا در واقع دوستان با نحوه تست زنی هم آشنا بشن. سوال دیگه پرسیده بودن که آیا فقط کسانی که مثلا کتاب من رو دارن، کتاب شرح آزمون قانون مجازات رو دارن میتونن استفاده کنن یا نه؟ پاسخ اینه که نه، یعنی ما تدریسمون کلی هست، اصلا در واقع برای قشر خاصی نیست یا اینکه حتما بخواد کتاب باشه نیست. بعدم پرسیدن حالا چون تدریس ها رایگان هست، پرسیدن آیا مثلا یه مقداریش هست یا کلش؟ نه، کلش اگر توفیق باشه و ما تموم کنیم تدریس ها رو، کلش رو در واقع رایگان هست. یعنی اگه تدریس کنیم رایگان هست، حالا مگه اینکه یه وقت مشکلی پیش بیاد یا نتونیم ادامه بدیم، ولی اگه باشه رایگان هست. اما حالا چیز دیگه که گفته بودم، ببینید دوستان، من حالا چند تا توصیه هم خدمتتون عرض کنم. اول اینکه وقتی که در واقع کلاس هست، کلاس به تبع گفتن و شنیدار هست، درست؟ یعنی حالا بعضی از دوستان، حالا من تو این چند وقتی که کتاب نوشته بودم کلاس نمیذاشتم اصلا، یعنی 2-3 ساله هی دوستان میگن کلاس بذار، نمیذاشتم. چون من اون روزی که کتاب رو نوشتم یه جوری، یعنی همه مطالب رو نوشتم، اصلا نیتم کلاس نبود، هر چه مطلب بلد بودم رو نوشتم. حالا در چاپ هم هی اصلاح خورد، اضافات خورد و غیره. اما ببینید حالا اگر شما کلاس میاین، به تبع باید شنیدارتون قوی. این که من بگم شما هی جزوه بنویسید این فایده ای نداره. اگر میخواین شما مکتوب کنید و حواستون به مکتوب بودن باشه، همون کتاب رو بخونید. یعنی کلاس برای اینه که شما از طریق شنیدار بیشتر یاد بگیرید. حالا یه سری نکات خیلی خاصی، یه سری مثلا کلید واژه هایی رو، حالا مثلا شما، من به صورت کلید واژه، مثلا منظورم از کلید واژه حالا این نیست که یک کلمه بنویسید، حالا عبارت کلید واژه رو من خیلی قبول ندارم، اما منظورم اینه که مثلا شما دیگه لازم نیست کتابی بنویسید جزوه رو. فرضاً مثلا میگیم در اضطرار مسئولیت مدنی هست، در اجبار نیست. شما فقط می‌نویسید اضطرار مدنی دارد، اجبار نه. اینطوری در این حد باید شما اگر میخواین جزوه بردارید اینطوری، نه اینکه مثلا اینو تو 2 خط بنویسید. اینه که شما یه مقداری باید شنیدارتون رو در واقع قوی کنید، چون فرق کلاس با کتاب بیشتر توی همین هست، توی خصوص که کلاس های ما سیو هم میشن، یعنی هم صوتش هم توی اینستا تصویرش قرار خواهند گرفت. اینه که خب شما میتونید اگر هم میخواین جزوه برداری کنید، بذارید همون موقع مثلا دوباره جزوه برداری کنید، یعنی همون بار اولی که میشنوید شما بخواید جزوه برداری کنید، هیچ کلاسی برای شما فایده نداره. حالا بله کلاس دانشگاه باشه مثلا، یا کلاسی که فایلش در اختیار قرار نمیگیره، خب مجبورید در اونجا. ولی اینجا که همچین چیزی نیست و هیچ اجباری نیست، اینه که خیلی نباید به دنبال جزوه برداری باشید. و اینکه شما مطلب رو
خونده باشید از هر کتابی، حالا چه دوستانی که کتاب منو میخونن، چه کتاب آموزشی کمک آموزشی دیگری میخونن، چه کتاب‌های رفرنس رو میخونن. چون شما هر کتابی بخونید قطعاً 60-70% و اگه کتاب منم بخونید دیگه 80-90% مطالب داخلش هست. ولی کتاب دیگه هم حداقل 60-70% مطالبی که من میگم داخلش هست. شما وقتی خونده باشی دیگه لازم نیست همه مطالب رو بنویسی. در حد مثلا چند کلمه یا چند جمله فقط به همون کتابت اضافه میکنی. این از توضیحاتی هست که خدمتتون عرض کنم. جلساتون رو معمولا در 4 بخش سعی میکنیم برگزار کنیم. 2 تا استراحت 10-15 دقیقه‌ای میدیم و یه استراحت 20 دقیقه تا نیم ساعته که اون وسطش هست. یعنی 2 تا جلسه 2 ساعته میذاریم که وسطش هم یه 10 دقیقه استراحت هست. بین اون جلسه 2 ساعت هم نیم ساعت، حدوداً 25 دقیقه نیم ساعت استراحت میکنیم که دوستان ذهنشون آماده بشه. خب تا اینجا اگه کسی سوالی داره بپرسه. سوالی هست دوستان؟ حالا سلام خسته نباشید. چون همین شایعه آزمونی با استفاده من همین رو ادامه بدید دیگه کافی استفاده این منبعی نمی‌کنیم. بله ببینید، حالا من مجبورم سوالاتم تکرار کنم که دوستان بشنون. دوست عزیزم پرسیدن که حالا شرح آزمونی تست من رو بخونن کافی است. خب ببینید قطعا ما کتابی نوشتیم که سعی کردیم داوطلبین آزمون ها به خصوص آزمون های حالا وکالت و قضاوت بتونن بهش اتکا کنن. ولی شما 50 تا کتاب اصلا رفرنس هم خونده باشی هیچ معلوم نیست سر جلسه چند درصد بزنی. ممکنه سر جلسه اتفاقاتی بیفته یه درس با وجودی که بلد 20% میزنه 30% میزنه، برعکس یه درسی که زیاد مسلط نیست رو خیلی بالا میزنه، مثلا 60% میزنه. خیلی چیزا هست که سر جلسه باعث میشه شما درصدت تغییر کنه. شما با هیچ کتابی نمیشه گفت مثلا میشه چند درصد سوالاتو پاسخ داد. یعنی اصلا این در واقع نمیشه سوال کرد که مثلا من فلان کتابو بخونم حدوداً چند درصد سوالات رو پوشش میده یا چند درصد میزنم. واقعا این قابل گفتن نیست تو هیچ کتابی. حتی شما تمام رفرنس های در واقع جزا هم خونده باشید یا هر درس دیگری رو ممکنه سر جلسه یهو اتفاقاتی بیفته. خیلی از چیزا در واقع خیلی از درصد شما به همون کارهایی که سر جلسه میکنید نه به علم شما. اینا هم هست. یعنی بالاخره ممکنه مثلا دیدید طراح وکالت در سال 97 95 مثلا یه سری سوال اصلا غلط و غیر استاندارد داد. خب اون دیگه طبیعیه که درصد همه میاد پایین. ولی بله میگم سعی کردیم حالا چیزی بنویسیم که کامل باشه. ولی خب داوطلبین مثلا آزمون‌های دکترا یا ارشد اگر فرصت داشته باشن رفرنس ها رو بخونن خیلی بهتره، به خصوص تو درس جزای اختصاصی. ولی این تدریسی که ما میکنیم برای همه آزمون هاست. یعنی تدریسمون سعی میکنیم جوری باشه که به درد همه آزمون ها در واقع بخوره و بتونن داوطلبین همه آزمون ها از اون استفاده کنن. اینم یکی دیگه از سوالات بود که تدریس آیا فقط برای وکالت یا برای همه آزمون؟ نه دیگه تدریس برای همه آزمون، به خصوص که الان دیگه سوالات جزای وکالت و ارشد هم دیگه نزدیک به هم شدن. یعنی الان ببینید خیلی دیگه تفاوتی، حالا دکتر چرا یه مقداری بعضی سوالش واقعا تفاوت داره، ولی ارشد هم ببینید مثلا 80-90% سوالات ارشد هم در حد سوالات وکالت. شاید یه دونه 2 تا سوال باشه نهایت مثلا یه مقداری فرق کنه، ولی تقریبا در حد وکالته. فقط یه مقداری شاید بعضی سوالات مسئله محورش درصدش بیشتره، یه مقداری مثلا مسئله محورتره، ولی تقریبا همسط شده. خب دوستان حالا ما بگیم چه جوری درس رو می‌خوایم در واقع شروع کنیم. اول که ما یه توضیحاتی راجع به عنصر مادی و روانی میدیم، بعدش راجع به موانع مسئولیت توضیح میدیم، بعدش هم که حالا جلسات بعدی شروع به جرم و معاونت و شرکت رو بررسی می‌کنیم، بعدش احتمالاً بریم سراغ جزای اختصاصی. یعنی اول شما اختصاصی رو بخونید بهتر هست. یعنی به نظرم اشتباهه مثلا داوطلب ولی اول عمومی می‌خوام، ولی این 4-5 تا مبحث رو الان براتون توضیح میدم که چرا این کار رو می‌کنیم. خب ببینید دوستان، یک جرمی که وقتی میخواد محقق شه ما 3 تا مفهوم داریم در واقع در قانون مجازات: جرم، مجرم و مجازات. جرم و مجرم و مجازات. خب به طب اینا پیوند تنگاتنگی دارن دیگه و مهمترینش هم چیه؟ مجازاته. یعنی اسم قانون هم چیه؟ قانون مجازات. ما مگه میگیم این جرم هست یا نیست؟ برای چی میگیم؟ برای اینکه ببینیم مجازات کنیم یا نکنیم. یعنی چیز نهایی رو مجازات، یا میگیم کلاهبرداریه یا خیانت در امانت، برای چی میگیم؟ برای اینکه میزان مجازات رو به دست بیاریم. یعنی همه چیز حول محور مجازات میچرخه، همونطور که اسم قانونم قانون مجازاته. ولی خب یه سری مواد بیشتر راجع به جرم صحبت میکنن، یه سری مواد بیشتر راجع به مجازات صحبت میکنن.
ما ابتدا اون موادی که بیشتر راجع به جرم هستن، هرچند میگم انتهای کار ما میخوایم ببینیم که مجازات کنیم یا نه، ولی ما اون موادی که توی جزای عمومی بیشتر مربوط به جرمن همینه. یکی موانع مسئولیت کیفریه، یکی شرکت و معاونت و شروع به جرمه. اینا بیشتر راجع به جرم صحبت. بقیه مواد غالباً اگه نگم همه ولی بیشترش راجع به مجازاته، مثلا تخفیف مجازات که ما مجازات رو تخفیف بدیم یا تخفیف ندیم، یا مثلا تعلیق مجازات، یا مثلا میگیم طرف توبه کرد تخفیف بدیم مجازات نکنیم. بیشتر میگیم راجع به مجازات، ولی اینا بیشتر راجع به جرمه. جرم چطور محقق میشه، در چه صورت محقق نمیشه، شروع به جرم چطوریه. ما ابتدا موادی که راجع به جرم هستن رو گلچین کردیم، همینایی که خدمتتون عرض کردم، که اون رو توضیح بدیم، چون میدونید دیگه اول جرم محقق میشه بعد مجازات باید انجام بدیم. به خصوص برای داوطلبینی که یه مقداری ضعیف‌تر هستن در درس اجازه، این بهتره که با روالی که در واقع مجرم پیش میره بیان جلو. اول اون روال هایی که مجرم طی میکنه رو ما بگیم، بعد بریم سراغ مجازاتش. خب من تا قبل از این که من وارد مبحث جرم شم، فقط یه توضیح بسیار مختصری راجع به مواد 14 تا 19 قانون مجازات مربوط به انواع مجازات میدم. خیلی مختصر است، چیز خاصی نیست. ضمناً بگم من 2 ساعت اول مباحثمون که راجع به انواع جرمه، اگر کسی پایه ضعیفی داره و متوجه نشد اصلا سخت نگیره، ما اینا رو هی تکرار خواهیم کرد. این 2 ساعت اول ما یه ذره چجوری میگم نچسبه، شاید این رو اصلا ملاک خودتون نگیرید و همچنین ملاک بنده. این 2 ساعت اگر کسی خیلی متوجهش نشد زیاد سخت نگیره، چون هی ما این رو تکرار خواهیم کرد. و ضمناً چون تو این مباحث خیلی از دوستان من دیدم دیگه، چون چند سال از من سوال هی میپرسن دوستان، یه ذره استرس دارن، مثلا اختلاف نظرهایی هست که خیلیش نه کاربرد آزمونی داره و نه حتی کاربرد عملی، یعنی حتی کاربرد عملی هم ندارد. اما چون این اختلاف نظر، من تو این 2 ساعت اول راجع به انواع جرم و اینا یه مقداری به اختلاف نظرم اشاره میکنم، فقط برای اینکه استرس داوطلبین بخوابه و اگر یه جایی مثلا نظر خلاف دیدن نترسم، بگم که آقا این نظر هست اینم هست ولی هیچ کاربرد عملی و آزمونی نداره. اینه که 2 ساعت اول ما یه مقداری در واقع شاید میگم یه مقداری نچسب باشه، ولی خب دوستان استرس نگیرن و فکر نکنن کل کلاس مثل این 2 ساعت اول هست. و اینکه خدمتتون عرض کنم تا شما با کلاس افت بشید یه 2-3 جلسه طول میکشه. هر کلاس شما برید 2-3 جلسه طول میکشه. یادگیری نیاز به ممارست داره، یعنی اینکه شما تا دیدید مثلا 1 جلسه 2 جلسه 3 جلسه با اون شخصی که داره تدریس میکنه مچ نمیشید دیگه، این نباشه که ناامید شید. بعد 3-4 جلسه یه مقداری تحمل کنید. یه مقدار میگم طول میکشه که تا بحث بیفته رو روال. حتی خود مدرس هم همینه، حتی 50 سالم تدریس کرده باشه اولای کلاس شاید یه مقداری 2-3 جلسه طول بکشه تا مثلا مدرس دانشگاه شما اول ترم بری میبینی بعد 2-3 جلسه باشون آدم هماهنگ میشه و میاد توی بس. اینه که 2-3 جلسه اول اصلا ناامید نشه. بله اگه مثلا جلسه 4م 5م دیگه با تدریس من راحت نیستید، بله یعنی دیگه تدریس من لااقل به درد شما، حالا یا تدریس ما اصلا به درد نمیخوره یا به دردم بخوره به درد شما نمیخوره. ولی تا 3-4 جلسه اول نه، باید یه مقداری حتی اگر راحت هم نیستید، حتی اگه متوجه هم نمیشید ادامه بدید، 3-4 جلسه رو ادامه بدید و ناامید نشید. خب ما بریم اول انواع مجازات رو بگیم. خب مجازات 4 تاست دیگه، حد و قصاص و دیه و تعزیر. حالا ما اینم بگم یه مقدار دوستانی که بلد هستن ما شاید 10-15% مطالب 20% مطالب یه مقدار ابتدایی باشه. حالا دوستانی که در حد متوسطن یه مقداری به خاطر دوستانی که ضعیف هستن دیگه این رو تحمل کنن دیگه. مثلا شاید یکی بگه خب حد و قصاص که واضحه دیگه، این که نیاز به توضیح. 10-15% مطالب اون بالاخره دیگه در واقع از چیزایی که شاید دوستانی که متوسطن بلد باشن. خب قصاص و دیه که واضحه. راجع به جنایت یعنی چی؟ تمامیت یعنی من آسیبی به جسم شما بزنم تمام. مثلا یه نفر کسی به قتل برسونه، دستشو قطع کنه، بیناییشو از بین ببره، بویاییشو از بین ببره، چششو کور کنه، آسیب به جسم میشه جنایت. کسی هم که جنایت کرده میشه جانی، کسی که جنایت برش وارد شده مجنیون علی. جانی و مجنیون علی. مثلا قاتل میشه جانی، مقتول میشه مجنیون علی. خب قصاص و دیه راجع به جنایتن. قصاص یعنی من مثلا هر بلایی که جانی سر مجنون علیه آورد، قانونگذارم سر جانی بیاره. من زدم دست یکی رو قطع کردم، جانی هم میگه منم دست تو رو قطع میکنم، این میشه قصاص. چش کسی رو کور کردم، چشمو کور کنن. کسی رو به قتل رسوندم،
قانونگذار هم بیاد من رو به قتل برسونه، یعنی بگه تو رو من به قتل میرسونم به خاطر اینکه تو قتل انجام دادی، این میشه قصاص. دی هم که توی جنایات، حالا جنایاتی که یا امکان قصاص نیست، حالا یا غیر عمدی ان یا عمدی ان که امکان قصاص توشون نیست، قانونگذار میگه حالا که امکان قصاص نیست شما بیا یه مبلغی رو به مجنیون علیه بده یا به وراسش، اون میشه دیه، یا دیه‌ای تعیین میشه اون میده. خب پس دیه و قصاص که واضحه، دیه اون مالیه که بابت جنایت میدن، قصاص هم یعنی اون در واقع هر جنایتی من وارد کردم به کسی عین همون جنایت بر من وارد شد. خود معذرت لفظ حکومت بر چه اساس قرار دیه غیر مقدم؟ اینو بذار تو دیات. ما فقط فعلا الان داریم یه توضیح خیلی مختصری میدیم، میریم اونا رو قشنگ کامل ما بعداً توضیح میدیم، فقط در حدی که بدونید حد و قصاص و دیه چه. حد 13 تا، سال 12 تاشو قانون گفته، یه ارتداد هم هست. این 12 13 مورد میشن حد. اون 12 13 مورد چی هستند؟ زنا، لواط، تفخیذ، مصاحقه، قوادی، قذف، سب النبی، مصرف مسکر، سرقت حدی، محاربه، بغی، افساد فی الارض که تو کتاب حدود ماده 217 تا 288 اینها اومدن. ارتداد هم میشه بهش اضافه کرد، چون تو ماده 220 گفته حدودی که تو قانون نیومده رو شما طبق شرع رفتار کنید. خب میدونید قانون مجازات هم دقیقاً به 5 تا کتاب تقسیم شده دیگه. کتاب اول کلیات ماده 1 تا 216 که بهش تو اصطلاح میگیم حقوق جزای عمومی، 217 تا 288 حدود هست، 289 تا 728 هم قصاص و دیات هست، دوباره 498 تا 785 هم تعزیرات هست. دوستان اینم دقت کنید چون قانون قبلی قانون مجازات سال 70 بود 497 ماده داشت، قانون تعزیرات مصوب 75 بود از ماده 498 شروع میشد، اما چون قسمت قانون مجازات سال 92 عوض شد و شد 728 ماده، ما الان 2 تا ماده 498 تا 728 داریم تو قانون. اینو دقت کنید، هر جا گفتیم مثلا ماده 520 قانون مجازات، منظورمون قانون مجازات کتاب دیاته، یعنی همونی که 92 تصویب شده. هر جا گفتیم قانون مثلا ماده 520 قانون تعزیرات که همون قانون تعزیرات کتاب تعزیرات. پس ما الان 2 تا 498 تا 728 داریم. اینو دقت کنن دوستان، یه وقت گیج نشن مثلا ما میگیم 498 مجازات بدونن که منظورمون کتاب دیات هست، اگه تعزیرات باشه میگیم تعزیرات. خب غیر از اینهایی که خدمتتون عرض کردم حد و قصاص و دیه، دیگه مابقی تعزیری هستند. کلاهبرداری، خیانت در امانت، جعل، اینا همه تعزیری هستند. حالا میگم ما اینا رو کامل توضیح میدیم و فقط دارم توضیحات مقدماتی میدم. پس غیر اینا دیگه میشه تعزیرات. پس حد و قصاص و دیه رو که مشخص کردیم، حد هم این 13 تا هم، غیر اینا دیگه چی هم؟ همه میشن تعزیرات. شروع به جرم و معاونت ها مطلقاً تعزیری هستند. یعنی مثلا شرب خمر درست خودش حدیه ولی معاونت در شرب خمر چیه؟ تعزیریه. یا قتل درست مستوجب قصاص یا دیه است ولی شروع به قتل مستوجب تعزیره. پس شروع و معاونت ها مطلقاً تعزیری هستن، این رو یادتون باشه. خب این انواع مجازات شد که 4 نوع ما مجازات داریم دیگه، حد و قصاص و دیات و تعزیرات. تو ماده 19 من یه توضیح مختصری بدم. مجازات‌های تعزیری ها حد و قصاص و اینا نه، به 8 درجه تقسیم شدن. یعنی مثلا قانونگذار گفته حبس تا 3 ماه درجه 8، از بیش از 3 ماه، بیش از 3 ماه میگیم دیگه 3 ماه و 1 روز دیگه، حالا برای راحت 3 ماه و 1 روز تا 6 ماه درجه 7، دوباره 6 ماه و 1 روز تا 2 سال درجه 6. خب چرا این کارو کرده؟ دلیلش چیه؟ من اینم یه توضیح مختصری بدم، میگم اینا رو من بعداً کامل توضیح میدم. خب علتش اینه که اولا از در واقع بعد از همون مجازات 92 و ما بعدش دیگه طبق درجه معمولا قانون مجازات رو تعیین میکنه دیگه. مثلا نمیشه 1 تا 5 سال حبس میزنه، هر کس فلان کار رو بکند به حبس تعزیری درجه 5 محکوم میشود. یا مثلا میگه که در جرایم تعزیری درجات 3 تا 8 قابل تعلیقن دیگه، مدت حبس رو نمینویسه. خب فایده این درجه بندی اینه که وقتی میگه 3 تا 8 شما برای اینکه ببینی درجه چنده میای به ماده 19 مراجعه میکنی، یا اگر گفت حبس درجه 5 شما میای به ماده 19 مراجعه میکنی که ببینی حبس درجه 5 چند ساله. بله مثلا میبینی 2 سال و 1 روز تا 5 ساله.
اما اون قانونایی که قبل از 92 تصویب شدن خب به تبع حداقل حد اکثرشون طبق درجات نیست. مثلا قانونگذار گفته 1 تا 5 سال حبس، خب 1 سال داخل درجه 6، 5 سال داخل درجه 5. یا مثلا کلاهبرداری گفته 1 تا 7 سال حبس، 7 سال درجه 4، 1 سال درجه 6. ما برای تشخیص این جرائم به حد اکثر نگاه میکنیم. بله، یعنی میگیم کلاهبرداری 1 تا 7 سال حبسه. خب 7 سال میبینیم تو کجاست؟ ماده 19 رو نگاه میکنیم، میبینیم که تو ماده 19 گفته که 5 سال و 1 روز تا 10 سال درجه 4، 7 سال هم تو این بازه است دیگه، تو بازه 5 سال و 1 روز تا 10 ساله. در اینجا ما چیکار میکنیم؟ این رو درجه 4 میدونیم، کلاهبرداری رو درجه 4، چون حد اکثرش تو بازه‌ایه که برای درجه 4 مقرر شده. بله، پس تو جرائم تعزیری هم ما طبق حد اکثر میایم تشخیص میدیم که این از کدوم در. اگه پرسیدن مثلا جرمی که مجازاتش 1 تا 7 سال حبسه، ما با اون 1 ساله کار نداریم، اون حد اکثر رو میبینیم 7 ساله، میبینیم تو کدوم یکی از این بازه هاست که قانون تعیین کرده. ضمناً مجازات هم برابر یه تقسیم بندی به مجازات قانونی و قضایی تقسیم میشه. مجازات قانونی چیه؟ همونی که قانون گفته، مثلا 1 تا 7 سال حبس. مجازات قضایی مجازاتیه که قاضی برای یه دونه مجرم تعیین میکنه. مثلا میگه شما کلاهبرداری کردی 3 سال حبس، این 3 سال میشه مجازات قضایی، اون 1 تا 7 سال میشه مجازات قانونی. خب دوستان سوالی دارن؟ بفرمایید. نه فعلا میگم، من دارم توضیح، من این ماده 14 تا 19 رو من دوباره کامل توضیح میدم. فعلا یه مختصری توضیح دادم چون میخوام بریم الان راجع به جرم صحبت گفتیم. اول میخوام راجع به چی صحبت کنیم؟ جرم. ولی این مجازاتا چون هی تکرار میشه، هی ما میخوایم بگیم حد و اینا، یه توضیح 10 دقیقه‌ای مختصری دادیم. بعدا ماده 19 رو ما دوباره تدریس میکنیم. استاد مجازات قضایی منشأش هم مجازات قانونی دیگه، چون قاضی که خودش مختار نیست. نه درسته. ببینید وقتی میگن مجازات قانونی کلاهبرداری شما میگی 1 تا 7 سال، درست؟ ولی وقتی میگن مجازات قضایی مثلا اون 2 سال ملاکه، چون یه سری جاها ما میگیم مجازات قضایی ملاکه. این مهمه. مثلا تو تعلیق اجرایی مجازات ما میگیم مجازات قانونی ملاکه، کار به مجازات قضایی نداریم. کلاهبرداری مثلا میشه درجه 4، چون مجازات قانونیش درجه 4 دیگه. ولی یه جاهایی ما میگیم مجازات قضایی ملاکه. اگه مثلا تو کلاهبرداری قاضی 1 سال حبس بده، اون وقتی که درجه 6 میشه مجازات قضایی. متوجه؟ یعنی پس اون مجازاتی که قاضی حکم میده میشه مجازات قضایی، اون اقل و اکثری که تو قانون هست میشه مجازات قانونی. خب این از توضیحات مربوط به مجازات میگم، یه توضیحات خیلی مختصریه. اما میریم سراغ جرم. پس ببینید دوستان، بحث رو گم نکنید. ما میخوایم راجع به شرایط تحقق جرم، اول موادی که مربوط به تحقق جرمن رو، یعنی بیشتر راجع به جرم صحبت کردن رو بیان کنیم. بعدش بریم سراغ موادی که راجع به مجازاتن. خب بهتر میدونید دیگه، برای اینکه جرم محقق شه 3 تا عنصر لازمه: عنصر قانونی، مادی و روانی. قانونی که زیاد توضیحی نداره. قانونی زیاد توضیح نداره، یعنی همون ماده‌ای که اومده جرم رو مشخص کرده. ماده مثلا 674 تعزیرات گفته هر کی خیانت در امانت کنه اینقدر مجازات داره، این میشه عنصر قانونیش. یا مثلا ماده 144 و 145 اومدن عنصر روانی جرائم رو مشخص کرده. خب میدونید که اصل قانونی بودن جرم و مجازات رو ما داریم، یعنی قانونگذار، یعنی ببخشید قاضی، تا زمانی که قانونگذار رفتاری و جرم ندونسته نمیتونه بیاد کسی رو مجازات کنه. باید رفتار جرم دونسته شده باشه و قاضی طبق قانون بیاد مجازات کنه. حالا اصل 167 قانون اساسی چی گفته؟ میگم من تو این مبحث یه ذره اختلاف نظره رو بیان میکنم، ولی خیلی کاربرد مستقیم آزمونی نداره. فقط این رو چون خیلی ها در واقع استرسش رو دارن من بیان میکنم یه بار دیگه. این 2 ساعت اولمون که تموم شد میریم سراغ مباحث روتین تر. خب اصل 167 گفته قاضی باید حکم هر دعوا رو در قوانین پیدا کنه. اگر نیافت میتونه به کجا رجوع کنه؟ منابع معتبر یا فتاوای معتبر. خب اینجا اختلاف نظره
که آیا راجع به قوانین جزایی میشه. دقت کنید، البته بعضی اشتباه هم میگن راجع به قوانین جزایی میشه، نه همینی که من الان گفتم این اشتباهه ها. چرا اشتباهه؟ نه ببینید، راجع به جرم انگاری فقط اختلاف نظره، یعنی تو جزا میشه رجوع کرد به فقه، اشکال نداره، فقط یه تیکش اختلاف نظره، این که میشه برای جرم انگاری مراجعه کرد یا نه. مثلا ما در این که مثلا قانونگذار مفهوم تمییز رو مشخص نکرده که چه نابالغی ممیزه چه نابالغی غیر ممیزه، اینو مشخص نکرده. حالا قاضی برای این میتونه به فقه رجوع کنه. اینجا هیچ اختلاف نظری بین حقوقدانان نیست که قاضی در این مورد میتواند به فقه رجوع کند. اون جایی که اختلاف نظر جاییه که قاضی یه رفتاری که طبق قانون جرم نیست رو بخواد مجازات کنه، یعنی بگه طبق قانون این رفتار جرم نیست، هیچ ماده قانونی نگفته این جرمه، ولی من با استناد به فقه این رو جرم میدونم و مجازات کنم. اینجا اختلاف نظره. حالا شورای نگهبان که تفسیرش اینه که میشه، یعنی شورای نگهبان خودش تفسیرش اینه که میشه، ولی اکثر اساتید حقوق میگن نه، فقط تو حدود میشه، چون حدود خود ماده 220 صراحتاً چی گفته که راجع به حدود میشه شما به فقه مراجعه کنید. بله. حالا میگم اینا خیلی کاربرد آزمونی به اون صورت، فقط شما در حد آزمون اینو یاد بگیرید که توی حدود دیگه قطعاً میشه به فقه رجوع کرد، در حدودی که توی قانون نامه ماده 220 رو شما بخونید با صدا بلند. ماده 220 در مورد حدودی که در این قانون ذکر نشده است، طبق اصل 167 قانون اساسی جمهوری اسلامی ایران عمل میشه. خب طبق اصل 167 یعنی میشه به فقه رجوع کرد. منظورش از اصل 167 این هست که میشه به فقه رجوع کرد. حالا یه سری نتایجی به دست میاد. باشه دوستانم سوال دارم، من هر مبحث رو توضیح میدم، حالا سوالشون رو بنویسن یادش داره، یه فرصتی برای سوال میدم که رشته کلام از بین نره. خب یه سری نتایجی از این اصل به دست میاد، یعنی حالا که ما گفتیم اصل قانونی بودن جرم و مجازات، خب این چه فایده‌ای داره؟ یکیشو که گفتیم، یکیش این بود که خب رفتاری که جرم نباشه رو ما هر چقدر بد باشه نمیتونیم مجازات کنیم، این یکیش. اما یکی دیگه اینه که میگن قوانین جزایی رو باید مضیق تفسیر کنید. مضیق یعنی چی؟ محدود. بله، مثلا میگم وقت ضیقه، یعنی وقت محدوده. مضیق یعنی بسیار محدودش کن، یعنی اگه شک داری این ماده 2 تا رفتار رو جرم دونسته یا یه رفتار رو، بنابر تفسیر مضیق باید چیکار کنی؟ بگی یک رفتار رو. البته عبارت بهتر اینه که بگی تفسیر به نفع متهم، یعنی اگر شما به جای تفسیر مضیق بگی تفسیر به نفع متهم خیلی بهتره، چون یه سری از قوانین رو شما اتفاقا مضیق تفسیر کنی به ضرر متهم میشه، مثل قوانینی که همین امروز می‌خوایم بخونیم، موانع مسئولیت. مثلا شما اضطرار رو اگه مضیق تفسیر کنی به ضرر متهمه، موسط تفسیر کنی به نفع، چون موسط تفسیر کنی باعث میشه مجازات نشه دیگه. حالا بعضی گفتن مضیق، بعد گفتن اگه به نفع بود میشه موسط تفسیر، که خب بهتر بود از همون اول میگفتن تفسیر به نفع متهم. این تفسیر مضیق از باب غلبه است به قول معروف، یعنی چون غالبا تفسیر مضیق به نفع متهمه دیگه گفتن تفسیر مضیق، ولی اون چیزی که اصل کاره چیه؟ تفسیر به نفع متهم. بله. یکیش هم اینه که عطف به ما سبق نمیشن، یعنی اگه قانون امروز لازم الاجرا شد گفت فلان رفتار جرمه، نمیشه کسی که دیروز اون رفتار رو انجام داده مجازات کرد. امروز که مثلا 23 بهمن 99 هست قانون لازم الاجرا شد، کسی که مثلا 20 بهمن 99 اومده همون رفتار رو انجام داده رو نمیشه مجازات کرد. این میشه عطف به ما سبق نشدن قوانین. همین عطف به ما سبق نشدن، پس چی شد؟ نمیشه. بله، یعنی قانون که لازم الاجرا میشه رفتارهای بعد از لازم الاجرا شدن رو در بر میگیره، نه رفتارهای قبلشو. یکی اینه که قیاس هم نمیشه کرد. مثلا بگیم که خب الان قانونگذار گفته مثلا شراب ممنوعه، مثلا اگه قانونگذار بیاد بگه شراب ممنوعه، ما بیایم خودمون علت رو کشف کنیم، بگیم خب علتش فلانه، مثلا علتش اینه که مغز طرف مثلا زائل میشه یا مثلا هوش و حواس طرف از بین میره، پس طرف هر کاری کرد هوش و حواسش از بین بره، من این رو مجازاتش میکنم. میگیم نه، قیاسم شما نمیتونید بکنید. البته اینجور قیاس و تفسیر موسع در 2-3 مورد گفتن جایزه. یکیش همونه که به نفع متهم باشه،
یکیش هم تو قوانین شکلیه. قوانین شکلی یعنی کاری با ماهیت قضیه نداره، از جمله آیین دادرسی کیفری. آیین دادرسی کیفری اغلب موادش چیه؟ شکلیه. گفته چه جوری رسیدگیشه، چند تا وکیل داشته باشه، نمیدونم کدوم دادگاه بره، تو دادگاه چطوری باشه، تو دادسرا چطوری. اونجا دیگه قیاس و اینا عیب نداره. مثلا شما خیلی جاها ببینید توی آیین دادرسی کیفری راجع به دادگاه ما حکمی نداریم ولی از دادسرا استفاده می‌کنیم. یعنی اون چیزی که تو دادسرا گفته که مثلا فلان کارو شما انجام بده بازپرس، اینو تعمیمش میدیم به دادگاه، میایم تفسیر مبسط می‌کنیم یا قیاس می‌کنیم. این رو در واقع اونجا جایز هست توی قوانین شکلی. همینطور وقتی که نتیجه مساعد به حال متهم داشته باشه، اینجا عطف به ما سبق هم حتی میشه. حالا تو ماده 10 ما میخونیم که میگه خود قانون دیگه این رو گفته که زمانی که مثلا قانون لازم الاجرا میشه و به نفع متهم یا مجرم هست، اینجا به قبل هم سرایت میکنه. خب این از عنصر قانون. کسی سوالی دوستان سوالی داشتید شما؟ کدوم؟ خب بله، دوستان پرسیدن که این اصل 167 رو اشاره کرده تو ماده 220 خلاف اصل قانونی بودن جرم و مجازات هست یا نه. خب شاید تا حدودی باشه ولی چون خود قانونگذار اینجا دیگه صراحتاً اشاره کرده، دیگه در واقع ما باید طبق همین قانون عمل کنیم. یعنی دیگه اینم فقط بیشتر بخاطر ارتداد این کارو کرد، چون ارتداد رو نمیخواستن صراحتاً جرم انگاری کنن. دلیلش اینه، ارتداد رو نمیخواستن بیارن، یه جوری نوشتن که هم آورده باشن هم نیاورده باشن و تنها حدی که نیومده تقریبا میشه گفت ارتداده. بله در مورد حدود هست، طبق نظر اکثر حقوقدانان فقط میگن در مورد حدود هست، هرچند که اختلافی هست. البته بازم میگم جرم انگاریش اختلافیه ها، وگرنه راجع به چیزای غیر جرم انگاری ما میتونیم به فقه رجوع کنیم حتی در مسائل کیفری، ولی راجع به جرم انگاری اختلافیه. فرض کردن جرم. بله این که جرم انگاری یعنی جرم دونستن یک رفتار. وقتی جرم انگاری مفهومش اینه، اینا هم بدونید. هر جا که تو هر کتابی خوندید که جرم انگاری یعنی این که یک رفتار رو ما جرم و قابل مجازات بدونیم، این میشه جرم انگاری. اما میرسیم به عنصر مادی و روانی. خب قیاس محسوس العله چیه؟ محسوس العله یعنی اینکه علت توی حکم اومده باشه. که البته تو قوانین جزایی معمولا علت رو نمیارن تو، یعنی ما جایی نیست که تو قوانین جزایی بتونیم قیاس منصوص العله کنیم، چون علت رو نمیاریم. مثلا قانونگذار نمیگه من چرا جعل و جرم میدونم یا چرا کلاهبرداری رو جرم میدونم. وجود نداره در قوانین جزایی فکر نمی‌کنم وجود داشته باشه هم شاید خیلی انگشت شمار باشه ولی فکر نمی‌کنم اصلا وجود داشته باشه. بیشتر بر معنای قیاس آره دیگه، حالا اون دیگه چیزای فقهی میشه، ولی توی قانون حالا ما قیاس نداریم مگر اینکه مثلا از علل رافع مثلا به نفع متهم باشه دیگه. مثلا ممکنه تو علل رافع مسئولیت ما قیاس کنیم، یه جاهایی بگیم خب چون تو اضطرار همینطور معافی، مثلا تو فلان قاعده هم ما میتونیم معافش کنیم. خب اما میرسیم به عنصر مادی. میگم حالا اینها دوستان خیلی چیز مستقیم ندارن، در ادامه هم اینا تکرار میشن. اگه کسی زیاد متوجه نمیشه نگران نباشه، اینا در ادامه هی تکرار خواهند شد و دیگه در واقع لب به مطلب ادا میشه. عنصر مادی اون رفتاریه که مرتکب انجام میده دیگه، فعل یا ترک فعلی که انجام میده. خب به طبع عنصر مادی یه چیز بیرونیه دیگه، عنصر روانی یه چیز درونیه، قصد میکنه که فلان کار رو بکنه. به فرض عنصر روانی کاملا درونی و ذهنیه، ولی عنصر مادی یه چیز بیرونیه، یه نمود خارجی داره، یه فعلی رخ میده یا یه فعلی که باید رخ میداده رخ نمیده. از جهت عنصر مادی خب بارزترینش فعل و ترک فعله، یعنی ماهیت یه رفتار، ماهیت جرم یا فعل یا ترک فعل. اکثر مواردش هم فعلن دیگه، یعنی قانونگذار گفته فلان کار رو انجام نده، ما اگه انجام بدیم میشیم مجرم. گفته قتل انجام نده، کسی رو به قتل نرسون، ما اگه انجام بدیم میشیم مجرم. گفته کلاهبرداری نکن، سرقت نکن. یا ترک فعلن یعنی چی؟ قانونگذار گفته نفقه افراد واجب النفقت رو پرداخت کن، حالا من اگه پرداخت نکنم مرتکب جرم ترک انفاق شدم. خب اینم واضحه دیگه، خیلی توضیحی نمیخواد. اما ما دو تا چیز دیگه هم داریم، یکی فعل ناشی از ترک فعل، یکی هم حالت. من اینو توضیح بدم خدمتتون، هیچ ارزش آزمونی نداره،
فقط برای رفع استرس شما این رو بگم که اگه جایی شنیدید یه وقت دلهره نگیرید. اولا که اصلا تو تعریف فعل ناشی از ترک فعل اختلاف نظره که ما اصلا به چی میگیم فعل ناشی از ترک فعل. یه گروهی از حقوقدانا میگن که اون جرائمی که غالبا با فعل انجام میشه، مثل قتل، مثل خیانت در امانت، اینا غالبا با فعلن. اگر توی یه مورد استثنایی با ترک فعل محقق شه، یعنی من با ترک فعل مرتکب خیانت در امانت شم یا با ترک فعل کسی رو به قتل برسونم، به این میگن فعل ناشی از ترک فعل. یه گروه دیگه از حقوقدانا یه جور دیگه تعریفش میکنن، میگن که شما فعلی انجام بدی که مسبوق به یه ترک فعل باشه. یعنی مثلا رانندگی بدون گواهی نامه، ببین رانندگی خودش فعله، قانونگذار رانندگی تو جرم ندونسته، چون گواهی نامه نداری یعنی یه ترک فعل کردی جرم دونسته، به این میگن فعل ناشی از ترک فعل. بعضیا اینطوری تعریفش میکنن. بله بفهمید. بله خب بله، پرسیدن مادری که به بچه شیر نده و به قتل برسوندش فعل ناشی از ترک فعل یا نه. بله دیگه، بنابر اون نظر اول بله میشه فعل ناشی از ترک فعل. منتها خیلی هم مثلا اینو قبول ندارن، میگن جرم یا فقط فعل و ترک فعله دیگه، اصلا ما فعل ناشی از ترک فعل نداریم. هیچ فرقی نداره، شما برای یادگیریتون چه تو عمل چه تو آزمون فقط باید بدونید که آقا مثلا قتل با ترک فعل محقق میشه و ضابطش مثلا اونیه که تو ماده 295 اومده دیگه. از شما نمیپرسن که این فعل بعیده، خیلی بعیده که بپرسن این فعل ناشی از ترک فعله یا مثلا ترک فعله. بله اون هم میشه. خب پس این فعل ناشی از ترک فعل که گفتم این اصلا خیلی چیز مهمی نیست، یه چیز کاملا دکترینیه و حتی تاثیر عملی هم نداره. یه دونه هم حالت هم یعنی اینکه قانونگذار فعل شما رو جرم ندونسته، یه حالتی که از اون فعل حاصل میشه رو جرم دونسته، مثل اعتیاد. میگن قانونگذار مثلا اعتیاد کار نداره شما مثلا چی مصرف کردین، مهم اون حالت هست، یعنی اون حالتی که طرف داره و حالت معتاد رو جرم دونسته. این هم چیزه، این هم اصلا مهم نیست و خیلی هم قبولش ندارن و میگن فقط یا فعل یا ترک. شما همون فعل و ترک فعل مباحث رو یاد بگید. اینا یه چیز کاملا دکترینی و یک چیز کاملا نظریه پردازی، نه تأثیر آزمونی داره نه تأثیر عملی، نه به این دقتی که مثلا بخوام. بعد اینکه میگم اختلاف نظرم هست، حالا به فرضم اگر سوالی باشه معلوم نیست از کدوم نظر تبعیت کنه، اینی که وقتتون رو اینا نذارید بهتره. یه نکتم داخل پرانتز بگم، شاید مثلا من در طول تدریس 20-30 مورد پیش بیاد که بگم آقا این آزمونی نیست فلان، مثلا 30 مورد 40 مورد پیش بیاد. شاید از این 30-40 موردی که میگم تو هر آزمون یک سوال بیاد، نمیارزه که شما بخوای اینقدر خودت درگیر این اختلاف نظره و اینا کنی که شاید تازه یه سوال بخواد بیاد. چیزی که میگم آزمونی نیست 100% تضمین نیست که سوال نیاد، ولی میشه گفت اگه 50 مورد من تا آخر تدریس بگم آزمونی نیست، نهایت یه سوال میخواد ازش بیاد، اونم با کلی اختلاف نظر و کلی داستان که هم اصلا شما روی این اختلاف نظر رو تمرکز نکنید و بقیه رو خوب یاد بگیرید کافی هست. خب پس از نظر رفتار شد چی؟ فعل یا ترک فعل. حالا اون دوتا رو هم میگم شما اصلا نمیخواد اونها رو زیاد روش تمرکز کنید. اما از نظر اینکه چند جزء داره یه فعل، یعنی مثلا با یه جزء محقق میشه، با چند جزء محقق میشه، 3 حالت داریم: مرکب، به عادت، ساده. خب فرق مرکب و به عادت چیه؟ بله ببینید مرکب و به عادت شباهتشون اینه که حداقل 2 تا فعل میخواد، یعنی جرایم مرکب و به عادت هیچ کدوم با یک فعل محقق نمیشه. اما تفاوتشون چیه؟ جرم مرکب از 2 یا چند فعل مختلف تشکیل میشه. مثل چی؟ مثل کلاهبرداری بارزترین مصداق جرم مرکبه. میگه توسل به وسایل متقلبانه بردن مال دیگری. پس این 2 تا جزء داره، من باید به وسایل متقلبانه توسل کنم، مال دیگری را ببرم. اینجا میشه مرکب، چون 2 تا فعل مختلف هم هست، 2 تاش مثل هم نیست. یا مثلا ماده فکر کنم 510 تعزیرات و تبصره‌اش هست، میگه شناسایی، جذب، معرفی به کشور بیگانه، معرفی جاسوس به کشور بیگانه.
خب 3 تا فعل باید انجام بده. باید یه نفر اول بیاد شناسایی کنه، مثلا ببینه کی هست که مثلا احتمال میده این حاضر باشه جاسوسی کنه، بره باش مذاکره کنه، جذبش کنه، بعد ببردش به کشور خارجی معرفیش کنه. 3 تا فعل مختلف. یا سرقت حدی هم همینطور. سرقت حدی از جرائم مرکب هست، چون باید حد که حرز کنه و مال رو بربایه. 2 تا فعل مختلفه، حد که حرز، بردن مال. پس این میشه جرائم مرکب. اما جرائم به عادت یه فعل چند بار تکرار میشه، مثل تکدیگری، چون قانون تو ماده 712 گفته هر کس تکدیگری را پیشه خود قرار دهد. یعنی باید چند بار این کار رو انجام بده. این نیست که مثلا یه بار همینجوری موردی تکدیگری کرد ما بگیم تو مجرم هستی. یا مثلا حرفه قرار دادن معامله اموال مسروق، ماده 662. البته اینا یه خورده اختلافی هست، بعضی میگن نه به عادت نیست، ولی توی حرفه قرار دادن میگن که بعضی بنابر نظری میگه حداقل باید 2 بار این کار رو انجام داده باشه، وگرنه در واقع اون حرفه قرار دادن محقق نمیشه. کلاشی برسیم بهش، چشم اونجا بذارید، فعلا ما تو این هستیم. چشم که کلاشی خود 4-5 مدل خاص تعریفش کردن. کلاشی رو 4-5 مدل تعریف. حالا من تو وقت استراحت برای خودتون میگم کلاشی چی هست، ولی بحث کم نشه فعلا برسیم اونجا توضیحش میدم. اما جرم ساده چیه؟ جرمی که یه فعل کافیه. یعنی با یه فعل شما با قتل و با یه فعل میتونی انجام بدی. سرقت رو با یه فعل. نه خب نه، همه جرم مستقل هستن. ما داریم میگیم این جرم چه خصوصیتی دارن. مثلا هر جرمی، مثلا شما خیانت در امانت مثلا جرم ساده است، جرم آنیه، جرم مثلا مقیده. یعنی این صفاتی که ما میگیم همش تو همه جرائم وجود داره. این دسته‌بندی هایی که ما میگیم تو همه جرائم هست. منتها تو هر دسته‌ای که میگیم فقط یه دونه‌شو میتونه داشته باشه. اینم دقت کنید. مثلا ما الان داریم راجع به اجزای تشکیل دهنده میگیم، یا ساده است یا به عادت یا مرکب. جرم نمیتونه هم مرکب باشه هم ساده. ولی از نظر نتیجه که میگیم مطلق یا مقید، دوباره یکیشو میتونه داشته باشه، یا مطلق یا مقید. ولی تو هر دسته یکیشا، پس میتونه جرم هم ساده باشه هم مطلق، یا مثلا هم مرکب باشه هم مقید. متوجه شدید چطور شد؟ یعنی هر دسته‌ای که میگیم یه دونهشو میتونه داشته باشه. اینو تو ببخشید در جرم مستمر و جرم به عادت هم میتونیم بگیم هر جفتش میتونه داشته. بله دیگه میتونه مستمر باشه یا به عادت. مستمر در برابر آنی هست. نمیتونه هم آنی باشه هم مستمر، ولی میتونه هم مستمر باشه هم مرکب. این اشکال نداره، این قابل جمعه. بله میتونه هم مستمر باشه هم به عادت، میتونه هم آنی باشه هم به عادت، هیچ مانعی نداره. ولی نمیتونه هم مستمر باشه هم آنی. جرم مستقل تقسیم میشه به قانون و مستمر که باید مرکب و ساده. اصلا ببینید هر جرمی یکی از این صفات رو میگیره. ببینید هر جرمی، ما الان چند دسته بندی کردیم. از جهت در واقع ماهیت رفتار گفتیم یا فعل یا ترک فعل. از نظر اجزای تشکیل دهنده داریم میگیم چیه؟ یا ساده یا مرکب یا به عادت. پس هر جرمی یکی از این 3 تا صفت رو باید داشته باشه. یا باید ساده باشه یا مرکب یا به عادت. دوباره از جهت نتیجه میگیم یا مطلق یا. پس هر جرمی باید یکی از این 2 تا صفت رو داشته باشه. آره، ولی نمیتونه هم مطلق باشه هم داخل هر دسته یکیشو میتونه داشته باشه و باید هم همون یکی رو داشته باشه. یعنی ما جرمی نداریم که نه به عادت باشه نه ساده باشه نه مرکب. ممکنه اختلاف نظر باشه، یکی بگه به عادت یکی بگه ساده است، ولی این نیست که یکی بیاد بگه نه ساده است نه به عادت نه مرکب. یکی از این 3 تا رو باید داشته باشه. ضمن دقت هم کنید، جرم ساده جرمیه که میشه با یه بار انجامش داد. ممکنه مثلا قتل رو طرف با چند فعل محقق کنه، مثلا با 5 ضربه طرفو بکشه. این نمیشه جرم به عادت ها، این میشه همچنان جرم ساده، چون میشه با یه بار هم انجامش داد. ما کار نداریم که مرتکب با چند بار انجام میده، میبینیم که میشه با یه بار انجام داد یا نمیشه. این هم از این نکته. این استنادتون همون یک ضربه هست یا اینکه نه اون تعریفی که نه تعریفه. ببینید وقتی ما میگیم جرم ساده یعنی جرمی که میشه با یک رفتارم انجامش داد. حالا ممکنه من نوعی جرم ساده رو با چند رفتار انجام بدم، مثلا با 10 ضربه طرفو به قتل برسونم. این دیگه نمیشه جرم به عادت یا
مرکب. جرم مرکب جرمی که نشه با یه رفتار انجام. مثلا شما کلاهبرداری رو نمیتونی با یه رفتار انجام بدی. شما چه جوری میخوای با یه رفتار کلاهبرداری کنی میشه؟ که نه ولی نمیشه. مثلا قتل خیلی آره قتل هم ساده است. چون من با یک گلوله میتونم طرفو بکشم. حالا اگه 10 تا گلوله زدم این همچنان ساده است. یا مثلا تو سرقت منزل ممکن طرف چند تا رفتار انجام بده ولی این همچنان ساده است. بله. خب راجع به اون مدتی که طول میکشه تا جرم محقق شم یا جرم آنیه یا مستمر، بازم تاکید میکنم، حالا شاید بعضی از دوستان حواسشون نبوده یا تازه اومدن توی لایو ما، اینها خیلی مباحث مهمی نیستن، فقط داریم میگیم که یه ذره با بحث آشنا شید. حالا در ادامه تو جزء اختصاصی اینها کار میشن. اگر هم خیلی متوجه نمیشید سخت نگیرید تا ما برسیم به مواد قانونی. جرم یا آنیه یا مستمر. جرم آنی یعنی چی؟ یعنی جرمی که اجزاش تو یک لحظه محقق میشن، یعنی در یک لحظه عنصر مادی و روانیش تمام میشه. دیگه میگیم اینجا جرم مثل سرقت، مثلا موبایل رو برمی‌داره دیگه از این در دانشگاه که رفت بیرون دیگه میگیم سرقت شد، تمام شد دیگه. سرقت عنصر مادی و روانیش تمام شد در یه لحظه. جرم مستمر چیه؟ جرمیه که ادامه داره، یعنی عنصر مادی و روانیش میبینی چندین ساعت یا چندین سال حتی میتونه ادامه داشته باشه، مثل نگهداری مثلا مواد مخدر، حمل سلاح. کلا نگهداری ها و حمل ها همه چی هن؟ مستمرن. طرف ممکنه 20 سال تو خونش مواد مخدری رو نگه داشته باشه، همون ماده رو، مثلا ماده مخدر رو نگه داشته 2 سال 5 سال 10 سال پس. یا اسلحه، نگهداری اسلحه غیر مجاز، طرف 20 سال تو خونش یه اسلحه رو داره، انگار تو این 20 سال هی داره نگهداری و عنصر روانیش هی داره تکرار میشه. یه ساعت نگهداری فرق نداره، مستمره. آره هر ثانیه به ثانیهش داره عنصر مادی و روانیش چی میشه؟ تکرار میشه. ولی سرقت دیگه برد تمام دیگه. نه جرم مستمر از عوامل تشدید کننده نیست. جرم مستمر، حالا اینا رو میگم ما بعدا میگیم، مثلا توی تعدد و تکرار میگیم جرم مستمر دیگه مصداق تعدد نمیشه. این که طرف 20 سال اسلحه تو خونش بوده نمیتونیم بگیم تو مثلا به اندازه 20 سال باید. آره بله. خب دلیل تمایزش بعد مثلا تو مرور زمانشون اثر داره که از کی مرور زمانشون شروع میشه، تو این از تو صلاحیت دادگاه ها اثر داره. مثلا جرم مستمر مثل پوشیدن لباس نظامی ممکنه چندین حوزه قضایی صالح به رسیدگی باشن. میگم اینها رو ما در ادامه که برسیم دقیق خودتون با اثراتش آشنا میشید. فعلا داریم یک توضیح مقدماتی میدیم. نداره محاکم یا اختلاف نظر که نداره تشخیص جرم این مستمر هست یا جرم. بعضیاش اختلافی هست، مثلا عدم ثبت نکاح. عدم ثبت نکاح اختلافیه که آیا این مستمر یا آنی هست. این مثلا یه خورده اختلاف نظر هست، ولی فکر کنم آنی دونستنش ارجحه، چون در یک لحظه است دیگه طرف نکاحو انجام داد بدون ثبت دیگه جرم محقق شد. این نیست که هی 20 سال داره در واقع ازدواج میکنه که یک بار نکاح انجام شده، ولی بازم اختلاف نظره. یا عدم ثبت ولادت، مثلا عدم ثبت‌ها یه ذره اختلافی هن که آیا اینها آره اختلاف ممکنه تو هر زمینه حقوقی، تو اکثر قریب به اتفاق مسائل حقوقی، حالا چه حقوق جزا چه غیر جزا، اختلاف نظر طبیعیه. مستمر هم استمراری یافته. الان میخوام بگم استمراری یافته نه خیلی فرق دارن. حمل و نگهداری مسئوله مستمره. بله حمل و نگه. الان مثلا شما موبایل برده. درست. این سرقت آنی انجام شد. سرقتش آنیه. بله. بعد نگهداریش میشه مستمر یا اینجا؟ بله ببینید دوستان پرسیدن که در واقع وقتی طرف سرقت انجام میده خود سرقته بله آنیه، ولی نگهداریش مستمره. یعنی شما مثلا نگهداری مال مسروق میتونید 20 سال این مالو بذاری گوشه خونه. مثلا بعد از 2 مثلا همین قضیه موبایل رو درست گیر افتادم و موبایل الان کدوم یکی برام چیز می‌ذارم؟ نه آنی مستمر ارتباطی نداره. اینا دو تا جرم مجزان. سرقت یه جرم، نگهداریش یک جرم دیگریه. اون نگهداری مستمره، اون سرقت چیه؟ آنیه. ولی این رو ما تو فصل سرقت اون رو توضیح کاملش رو میدیم. فعلا یه ذره باید تو آب نمک باشه مغز.
بله، چون اینجا دو تا جرم مثلا ربطی به هم نداره، دو تا سرقته، نه این یه جرم نیست، سرقت یه جرم، نگهداریش یه جرم. البته اگر ما بگیم نگهداری در واقع خود سارق هم میتونه انجام بده، چون اونم یه ذره اختلافه، یعنی بعضی میگن خود سارق نگه داره، این دیگه فقط یه جرم انجام داده. این هم هست با فرض این که اینو اکثرا میگن نگهداریش مثلا خیلی جرم مستقل نمیدونن، میگن ولی اگر جرم بدونیم جرم مستمر نگهداریش. حالا اینو ما تو فصل سرقت انشالله ذیل ماده 662 خواهیم خوند. مبحث تردد که نمیدونم چی؟ نه مستمر دیگه همین دیگه. حالا ما همین که مثلا هم شخص سرقت کرده، خب همون اون اختلاف نظره که سرقتی که در واقع باعث چیز شد. آره یه زد ما بریم جلو، این سوالات جای خودش توضیح داده میشه. میگم این مباحث خیلی ان که برای بچه‌ها سوال میشه، ولی اجازه بدید بریم جلو تا ما بگیم. اما خب پس جرم آنی مثلا یه جرمی هم داریم استمرار یافته، جرمی هم داریم استمرار یافته. خب حالا جرم استمرار یافته چیه؟ تو تعریف اینم یه ذره اختلافه، یعنی دو تا تعریف برای جرم استمرار یافته میگن جرمیه که یه تعریف اینه، جرمیه که آنیه ولی اثراتش تا چندین سال هست، مثل ساخت و ساز غیر مجاز. مثلا دولت میگه آقا کسی در حریم رودخانه خانه‌ای بسازه مجرمه، اینقدر حبس داره. خب من الان میام ساخت و ساز انجام میدم در حریم رودخانه، خب جرم من آنیه دیگه، وقتی ساخت و ساز انجام دادم تمام شد، ولی این خونه 20 سال ممکنه باقی بمانه. درست؟ به این میگن جرم استمرار. یه جور دیگه هم تعریفش میکنن، میگن جرمیه که یه مجرم واحد علیه یه بزهدیده و یه موضوع واحد ولی به دفعات انجام میده. حالا ساده ترش رو بگم، یعنی در واقع عنصر مادی روانیش چند تاست ولی عرفاً یه جرم محسوب میشه. مثال شما رفتی مسافرت، همسایت یا مثلا یه آشنایی میخواد بیاد سرقت انجام بده خونت، میبینی اگه همه وسایل تو برداره چی میشه؟ تابلو میشه، میفهمن و میان دستگیرش میکنن. میدونم که شما 2 ماه نیستی مثلا خارج از کشوری، میاد هر روز یه وسیله رو برمیداره، یعنی میاد یه روز فرش رو برمیداره، یه روز در واقع بوفر رو برمیداره، یه روز تلویزیون رو برمیداره، یه روز حالا چیزای دیگر رو برمیداره. تو مثلا 20 روز این خونه رو خالی میکنه. ببینید حساب کنید از نظر عنصر مادی و روانی 20 تا جرمه ها. چون ببین امروز تلویزیون رو سرقت کرد، فردا فرش رو سرقت کرد، هم عنصر مادی داشت هم روانی. اما از شما وقتی مثلا به عنوان آدم متعارف بپرسن که مثلا شما زنگ بزنی به صاحبخونه، مثلا وقتی میفهمی سرقت شد نمیگی 20 بار خونت رو دزدیدن، چی میگی؟ میگی در واقع خونت رو دزد زد دیگه، نمیگی 20 تا سرقت شده. یعنی چون یه چیز واحده، یعنی نکنید هم جایی که دزدی شده بود واحد بود، یه خونه بود، بزهدیدن واحد بود، مال یه نفر بود، ولی تو چند دفعه انجام داد. درست؟ به این میگن استمرار یافته. یا مثلا مثال دیگه، من به یه کارمندی بخوام 100 میلیون رشوه بدم، 5 تا چک 20 میلیونی میدم. خب اینجا من چند تا رشوه دادم؟ عرفاً یه دونه، چون برای یه کار بوده، یه رشوه بوده و در واقع مرتکب و بزهدیدم یکی بودن دیگه، یعنی اون طرفین جرم اشخاص واحدی بودن. اینو دقت کنید، هر دو موردی که گفتم تعریف جرم استمرار یافته است، هر دو موردش در حکم جرم آنیه. یعنی هر دو مورد، همینی که گفتم و همون قبلیه که گفتم اثراتش میمونه، مثل خونه سازی در مثلا حریم رودخانه، جفت شما جرم آنی میدونیم. مثلا تو مرور زمان و اینا گفتیم جرم آنی، شما جرم استمرار یافته هم باید جرم آنی بدونید. این رو فقط بلد باشید که این دوتایی که ما گفتیم میشن جرم آنی. حالا اینکه کدوم اسمش چیه اسم زیاد مهم نیست، فقط این رو بدونید که این دوتایی که ما مثال زدیم جرم آنی هست. این هم باشه که مثلا چون 20 سال مونده این خونه ما بگیم مشمول مرور زمان نمیشه، نه، به محض اینکه ساخت خانه تمام شد همونجا مرور زمانش شروع میشه. نه شروع میشه، این نیست که بگیم تا این خونه باقیه پس مشمول مرور زمان نمیشه. حالا اینو داشته باشید. من تو مرور زمان اساسیش با جرم مثلا جرم استمراری تعیینشه یا توی احکامشه دیگه. بله احکامی که ما میخونیم، میگم در ادامه میخونیم، اونجا ما همه اینا رو دوباره توضیحاتشو خواهیم گفت، شما بهتر آشنا میشید اونجا، شما در واقع خیلی بهتر. خب دوستان فعلا اینجا باشه، یه حدود
یک ربع دقیقاً الان ساعت 3:30 هست، 3:45 ادامه مبحث رو خواهیم گفت انشالله.